بخش اسپیلان یه ذره همه میترسن، خب ولی اصلا ترس نداره. قدرت داشته باشین که این رو انتخاب کنید و اسموس کنید، پلی کنید. خب هنوز زمان بندیش مشکل داره. اینجا میام کار میکنم، میگم سریع پاشو بذاره زمین ببره بالا. خب اینجا که رو حواس فریماش کم باشه، یعنی شما تو این فریم بیاد بالا بذاره بالا. زمانی که یه پای میخواد بذاره زمین اینجا، بعد چند فریم بهش بدی. یه داره رو فریماش تقریبا یه فریم به همشون بدین. خب ببینید چی در میاد. اصلا نترسی که آقا خب یه فریم من به همشون دادم و خب تا اینجا راضی هستم. خب حالا شما اینجا کاری که با بکنید، خب یه داره کار ببینید تیک داره. خب مشکلی که با الان برید سمت این بخشی که من میگم، خب اصلا درگیر چیزی که نشید. اول برید سمت کمر و ببینید اینجا یک شوپس داریم که اینو نشون میده. خب حالا اینجا پلاگین هایی یا اسکریپت هایی هست، کریت پس، که اینو میزنید و پلی کنید یه بار. خب این خط و خطوط نشون داده میشه که آقا این الان رنگش رو ذره کم رنگ تا اینجا اوپاسیتی رو کم میکنیم، یه در رنگش هم آبی تر باشه. خب این درست شد. الان باید بریم سمت اصلاح کردن این موارد، این پس ها. خب در دویدن الان اینجا یه ذره باید دایره ای باشه، یک داره میدوه باید دایره ای باشه. خب اینجا بیاد، اینجا یه ذره میاش عقب، کاری که میتونید انجام بدید چیزی داره میگم. این اسکریپته یعنی آپدیت نداره، هی با اینو بزنید تا اینجوری آپدیت بشه. خب من تو موشن گراف این مشکل رو حل میکنم. خب ببینید الان این میاد بالا، اینجا چون جلو عقبه ببینید من اینو میذارم عقب‌تر. حالا با این اسکریپت هم کار ندارم چون داره میگم جالب نیست، با همین شو پس کار میکنم. خب اینجا ما یه دایره کامل میخوایم. ببینید الان اینجا میاد تا اینجا با پایین باشه، من اینو پاکش میکنم. خب اینجا رو با ببریم بالا، یه ذره پایینش رو یه ذره بیشتر میکنیم. اینجا که سر جاشه، دوباره اینجا که میاد که کپی پیست، یه ذره دیگه با بیا پایین تر که این دایره حفظ بشه دیگه، این بالا و بره سر جاش. حالا نکنید. خب
هنوز اینجای کار اگر نگاه کنید، اینجای کار تیزه، باید نرم بشه. خب یعنی قشنگ باید نرم بشه، این دایره باید خوشگل نرم بشه. کل اینو میگیرم، بیزی رو میزنم. خب اینو پاک کنم هم این رو اول یه ذره دایرهش کنیم. یه ذره گردش کنیم، چون حرکت خیلی سریعه. خب اگر اینجا کلید بزنم تو اینجا، خب اینو بذارم، یه ذره کلید گذاشتن نرمش میکنه. شاید اینو بیا نزدیک این کار نکنید. الان پلیش کنم ببینید نرمتر شد، دیدید؟ خب میریم سمت پاها، چون چیزایی که تارگت دارن نشون میده، خود نرم افزار نشون میده. نگاه کنید این پاه، یه ذره باید این سیمولیشن ها رو اینجا که تیزن یا اینجای بالا، ببینید اینجا نمیتونه اینجوری کار بشه، باید نرم باشه. اینا همش اینا تیزن، ببین اینجا باید قشنگ اینجوری بشه. خب میخوایم رو این بحث صحبت کنیم. خب کمر رو ما بخش دومش رو کار نکردیم، یادم رفت این بخش. خب ما بالا پایین کار کردیم و این بخش رو اصلا کار نکردیم و میدیم که یه دستی هم رو این بخش بکشیم. خب اینا رو میتونیم پاک کنیم، ببینیم میشه نرم ترش کرد. نگاه کنید چقدر این فرم نکنید داره نرم میشه. خب نگاه کنید اینجا رو یه داره میگم نرم افزارت برای، چون کسی تو سریال حالا زیاد کار نمیکنه با این گراف، یعنی چیز جالبی نداره واسه. مثلا اینجا باید بیاد پایین. خب الان این یه ذره این خطوط با ببینیم کدوم. الان این کلید ببینیم مشکل از اینه یا مشکل از اینجاست. ببینید این رو باید تمیز بشه. خب این رو میتونیم تو یک کلید بذاریم که حالا مثل این که نذاریمش بهتره. خب اینجا کلید این داره، مثل این که اینجا اینو هست. بعد همش رو تو یه جا میاریم. خب زمانی که ایکس رو یه جا میاری خراب میشه. خب اینو باید همینجوری دستی تنظیم کنیم. مثلا اینجا رو بیاریم عقب‌تر. خب مثلا این کلید ببینیم مشکل از کجاست، ایکس یا ایگرگه. مثلا اینجا ببینید با این هندل حل میشه. آره اینجا یکی کلید داره. مشکل اینه.
الان این چقدر نرم شد. همین کار رو باید با تمام بنها انجام بدیم. اگر که میخوای یه کار خوب بسازید دیگه، مثلا یکی میگه آقا نه مثلا مهمم نیست واسم، چه کاریه، نیازی نیست. حالا نمیگم پروژه شما تایید نمیشه، چرا انیمیشن تایید میشه، کسی هم گیر نمیده. کار نرم بخوای بسازی اینه شرایطش. خب سریع بریم سمت، چون حرکت خیلی سریعه، بعد تو یه فریم تو وقت داری اینو اصلاح کنی. بریم سمت پا، دو تا پا رو هم حل کنیم. خب این اینجا پا رو میذاره زمین، داره اینجا میتونه پا رو ببره بالاتر و عقبتر. خب اینم همون ایکس و ایگرگ رو داره. چون جلو عقبش رو باید با اون حل کرد، اونو با اون حل کرد. خب اینجا رو چون تا یه فره میره بالا، یک کلیپ واسش بزنیم. اینو یه بیزیر واسش بزنیم و اینجا یه ذره نرمش کنیم. اینجا رو این تو ایکس چه خبره؟ خب اینجا یه ذره ایزی میشه. نداشته باشیم. اینا رو اینجا کلید بزنیم، میگه این منحنی نرمتر میشه. خب و اگر که اینو گفتم مثلا ایکس و ایگرگش رو ببینید یه جا نباشه، ببینید این نرم میشه، نکنید. خب این میشه حل کرد. یه داره باید وقت بذارین دیگه. این میاد اینجا که حالا یه ذره با این ور میریم، یه ذره با ایکس اینجا جالب نیست دیگه، اینجا اشتباهه. یه ذره با این خطوطش کار میکنم اینجا. یه ذره نرم میشه. میرم اینجا، اینم بازتر از این نمیشه متاسفانه که ببینم که خب این مشکل تو اینجاست. یه ذره دیگه رو اینجا بتونیم کار کنیم. سری میاره پایین. اینجا هم که باید فکر کنم شاید اینو به دردمون نخوره. اینو میذارم اینجا و
یه فریم اینجا ایجاد کنیم، ببینیم به درد میشه کاری کرد نمیشه کاری کرد. خب یه پلی کنیم پا رو ببینیم. درباره این پایی که تأکید داشته باشه اینجا، این پا تأکید یه ذره پایین بعد بالا. دوباره همون پا هم باید همین کارو انجام بدیم. حالا میتونیم اینجا هم که هستیم دستی روش بکشیم این عمل حل بشه. چجوری؟ مثلا اینجا رو بیایم مثلا نزدیک به این نقطه کنیم، نقطه بعدی هم مثلا نزدیک کنیم، اینجا رو. خب اینجا پا باید فیکس باشه. اگر خواست تو موشن نرید و همینجا این کار رو انجام بدین، در همین حد میشه انجام داد. مثلا اینو یه ذره بیارنش عقب، اینجوری کنی، اینجوری. خب بریم توی دستا.